احتمالاً برای شما پیش اومده که جدیداً رفته باشید تعویض روغنی و روغن ماشینتون رو عوض کرده باشید. حالا بعد چند روز، حالا 10-15 روز بعد که میایید دوباره سطح روغن ماشینتون رو چک کنید و گیج رو در میارید، میبینید که آقا این سطح روغن پایین اومده و تعجب میکنه، میگه که آقا من 10-15 روز بیشتر نیست روغن عوض کردم، سطح روغن ماشینم دوباره کم شده. من قراره تو این ویدیو در مورد 3 مورد مهم که اولیش مربوط میشه به اینکه چرا ماشین زود به زود روغن کم میکنه و دلایلش چیه، دومیش هم اینه که ما از چه طریقی یا چطوری بفهمیم که سطح روغن ماشینمون کم شده، سومیش هم اینه که اگه روغن موتور توی خودرومون کم باشه چه اتفاقی یا عواقبی میتونه برای خودروی ما بیفته. توصیه که میکنم اینه که تا آخر این ویدیو همراه من باشید، چون ما بین توضیحاتم یه سری نکات رو هم میگم و اگه نخواستید همه ویدیو رو ببینید، من این ویدیو رو بخش بندی کردم، هر قسمتی که لازم دارید رو میتونید روش کلیک کنید و ببینید. اما ممنون میشم همین الان این ویدیو رو لایک کنی و اگه اولین باری که داری این ویدیو رو میبینی، من هر هفته روزای یک شنبه و چهارشنبه ساعت 8 شب یه ویدیو میذارم. ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنی و دنبالش کنی. بدون معطلی بریم سراغ بحثمون. کم کردن روغن موتور توی خودروها در واقع دائما در حال اتفاق افتادنه، اما این کم کردن هم 2 بخش داره. یه بخشش طبیعیه، ولی یه بخشی هم هست که از حالات طبیعی خارج میشه و بیشتر از اون میزان مزاج در واقع روغن کم میکنه. حالا این میزان مزاج کم کردن روغن موتور باید چقدر باشه؟ ببینید، این کم کردن هم بستگی داره به نوع موتور خودروی شما و نوع روغن موتوری که دارید استفاده میکنید، ولی به طور کلی و میانگین که حالا کارشناسا اینو انجام دادن، حدود 200 الی 250 سی سی به ازای هر 1000 کیلومتر در واقع طبیعیه. اینم به این معنی که اگه خودروتون از این مقدار زیادتر کم کنه، یعنی موتور خودروتون دچار مشکله و شما نیاز دارید که این مشکل رو رفع کنید. حالا دلایلی که باعث میشه روغن موتور توی خودرومون کم بشه، اون دلایل چیا هستن؟ من 6 تا دلیل رو میخوام اینجا بهتون بگم. اولین دلیل استفاده از یه روغن با گرانروی نامناسب. گرانروی اصلا چیه؟ گرانروی یا ویسکوزیته مقاومت مایع در برابر جاری شدن رو بهش میگن ویسکوزیته. یه مثال براتون بزنم. فرض کنید یه روغن 40 دارید ولی یه روغن 30 یا 50. میبینید که اون روغنی که حالا درصد ویسکوزیتش یکم کمتر یا بیشتره، نسبت به اون یکی دیرتر یا زودتر جاری میشه. به این میگن در واقع ویسکوزیته. حالا میپرسید که اصلا این استفاده از روغن نامناسب چه ربطی داره به کم کردن روغن؟ ببینید، اگه ما بیایم از یه روغن که گرانرویش خیلی کم یا زیاد باشه استفاده کنیم، ممکنه باعث کاهش فشار روغن موتور بشه، در نتیجه افزایش دمای موتور رو منجر میشه. مورد بعدی در واقع نشتی روغن موتوره که باعث کم کردن روغن موتور میشه. خب این نشتی ها بعضیشون قابل تشخیصن، بعضیشون هم قابل تشخیص نیستن و بعضیشون هم دلایل دیگه ای دارن. حالا اون دلیلی که مربوط به این قسمت میشه رو اینه که امکان داره حالا از کارتل یا قسمت های دیگه که آب بندیشون خراب شده نشتی پیدا کنن، که این قابل مشاهده است و اگه ما خودرومون رو جای پارک کرده باشیم، حالا فرداش که میریم نگاه میکنیم میبینیم که چند قطره روغن روی کف زمین ریخته. این همین جزو اون نشتی هاست که قابل تشخیصه. حالا یه سری نشتی هم هست که تشخیصشون یکم سخت‌تره و شما خودتون به تنهایی نمیتونید در واقع این نشتی رو تشخیص بدید، باید پیش یه مکانیک برید که تا این نشتی رو براتون پیدا کنه. دلیل بعدی کم کردن روغن موتور تبخیر روغن توی دماهای بالاست. ببینید، این دلیل هم یکی از اون دلایل مهمه. خب ببینید، از اونجا که روغن موتورات جزو مایعات محسوب میشن، کاملا طبیعیه که مانند هر مایع دیگه‌ای در واقع در دماهای مختلف بخشی از اون تبخیر بشه. بعضی وقتا در واقع پیش میاد که در اثر عوامل مختلف دمای موتور بیش از حالت نرمال بالا میره و باعث کم شدن زیاد در روغن موتورا میشه. مورد بعدی هم خرابی شیر یا سوپاپ PCV. PCV مخفف کلمه Positive Crankcase Ventilation یا شیر تهویه میلنج در واقع نام داره. ببینید، به دلیل حرکت پیستون ها
و در اثر فشار زیاد گازهایی به داخل محفظه میدلنگ در واقع نفوذ میکنه. پس از حالا مدتی انباشت این گازها فشار توی محفظه در واقع زیاد میشه و باعث میشه روغن درون محفظه تحت فشار قرار بگیره که باعث میشه روغن از کاسه نمدا یا درزبندها به بیرون نش پیدا کنه. توی خودروهای قدیمی برای تخلیه این گازها و کاهش فشار محفظه میدلنگ از جریان هوایی استفاده می‌کردن که آزادانه وارد محفظه میدلنگ میشد و با عبور از اون محل گازهای محفظه رو مانند محصولات احتراق به عنوان آلاینده از خودرو خارج می‌کرد. اما توی خودروهای جدید اومدن از یه شیر به اسم سوپاپ PCV یا شیر تهویه میدلنگ استفاده کردن. خرابی توی این قطعه بچه‌ها باعث کم کردن روغن موتور میشه. دریچه PCV زمانی که فشار در میدلنگ خیلی زیاد بشه هوا رو خارج میکنه، اما اگه خراب شده باشه فشار در سیستم افزایش پیدا میکنه و باعث سوختن روغن و نشت اون میشه. خب حالا ما چطوری تشخیص بدیم که این دریچه دچار خرابی مشکل شده؟ ببینید وقتی که این سوپاپ PCV دچار خرابی مشکل میشه علائمی رو از خودش بروز میده. این علائم چی هستن؟ یکیش در واقع افزایش مصرف سوخت، دومیش روشن شدن چراغ چک و سومیش هم نشت روغنه. این همون نشت روغنه که گفتم با اون نشت روغن قبلی فرق داشت. این از دریچه PCV چون مشکل داشت این نشت به وجود اومده. حالا اگه خودروی شما دریچه PCVش خراب شده باشه و تشخیص داده بشه که این دریچه خرابه، شما باید این دریچه رو در واقع تعویض کنید چون دیگه اینا قابل تامین نیستن و باید تعویض کنید. البته قیمت اینا زیاد بالا نیست و شما میتونید به راحتی اینا رو تعویض کنید در صورت تشخیص خرابیش. مورد پنجم مربوط میشه به فرسوده شدن رینچ های پیستون. ببینید رینچ های پیستون جزو ضروری یه موتور احتراق داخلی هستند. وظیفه که این رینج دارن آببندی محفظه احتراق و اطمینان از فشرده شدن مناسب مخلوط سوخت و هوا و البته از نشت روغن به داخل محفظه احتراق جلوگیری میکنند. حالا اگه این رینجا خراب بشن باعث میشه روغن موتور به محفظه احتراق نفوذ کنه و در نتیجه دچار نشتی داخلی میشه و کم کم روغن موتور به تبع خرابی رینج ها کاهش پیدا میکنه. وقتی که این رینج ها دچار خرابی مشکل میشن علائمی رو از خودشون نشون میدن. این علائم چی هستن؟ یکیش اینه که خروج دود تقریبا متمایل به آبی از اگزوزه. مورد بعدی هم کم کردن روغن موتور نسبتا زیاده که خیلی هم در واقع توی این مورد بیشتره نسبت به موردهای قبلی و میتونه دردسرساز باشه برای خودروی شما. مورد بعدی هم کاهش عملکرد کلی موتوره. یه مورد دیگه که هست افزایش صدای موتوره. اینا علائمی هستن که میتونیم تشخیص بدیم که رینج پیستون ها دچار خرابی مشکل شدن. دلیل ششم هم خرابی واشر سرسیلنده. خب همونطور که میدونید واشر سرسیلند وظیفه داره تا فضای بین سرسیلند و بلوک سیلندر رو به طور کامل آب بندی کنه به نحوی که اجازه نمیده سیالات درون موتور که روغن موتور و آب رادیاتور میشه به داخل سیلندر راه پیدا کنه. تا وقتی که واشر سالمه میتونه این وظیفه رو به درستی انجام بده، اما هر وقت بر اثر حرارت فشار زیاد خاصیت خودش رو از دست بده دیگه نمیتونه آیاق‌بندی درستی رو بین نیمه بالایی و پایینی موتور به وجود بیاره. در نتیجه خرابی واشر سرسیلندر راه رو برای وارد شدن روغن موتور به محفظه احتراق و سوختنش باز میکنه و باعث کم کردن روغن موتور میشه. خرابی واشر سرسیلندر هم علائمی داره. بد روشن شدن خودرو یکیش، بعدیش خروج دود سفید از اگزوز، کم شدن آب رادیاتور، حباب درون مخزن رادیاتور، مخلوط شدن آب و روغن، افزایش غیرعادی دمایاب. اینا علائمی هستن که میتونیم تشخیص بدیم که واشر سرسیلندر دچار خرابی مشکل شده. علائم کم بودن روغن موتور. خب بچه حالا سوال اینجاست که ما چطوری تشخیص بدیم که روغن موتور داره کم میشه و متوجه این مسئله بشیم. خب اولین مورد چک کردن سطح روغن موتوره. خب این یکی از اون ساده ترین روش هایی که ما میتونیم تشخیص بدیم که روغن موتور داره کم میشه. ما کاری که انجام میدیم اینه که گیج روغن رو در میاریم و نسبت به اون حالا چند روز قبل که حالا نگاه کردیم دوباره اینو چک میکنیم، میبینیم که آیا نسبت به چند روز قبل دوباره آیا این روغن کم شده یا نه. مورد بعدی هم روشن شدن چراغ روغنه.
این چراغ وقتی روشن میشه که روغن داخل موتور کمه یا اینکه روغن دچار خرابی شده. اینا زمانهایی هستن که این چراغ روشن میشه. یه موردی که هست اینه که از طریق صدای در واقع موتور میتونیم تشخیص بدیم. یه صدای در واقع تک تک مانندی رو وقتی که روغن توی موتور کم باشه ما میشنویم، چون سطح روغن کمه و استحکاک زیاد میشه. در نتیجه این استحکاک باعث میشه صداهای از قبیل این صدای تک تک به وجود بیاد. مورد بعدی هم استشمام بوی سوسن. این توی حالتی به وجود میاد که فرضاً واشر خراب شده یا اینکه رینگ پیستون خراب شده. فقط توی این موارد قابل تشخیصه که ما از طریق بوی سوختن میتونیم تشخیص بدیم که روغن موتور کم شده. یه مورد دیگه که هست مربوط میشه به عملکرد موتور خودرومون. وقتی که روغن کم میشه موتور قدرتش کم میشه و اون شتاب لازم رو نسبت به گذشته نداره، چون استحکاک داخل قطعات زیاد شده و عمل روانکاری انجام نمیشه. در نتیجه این استحکاک باعث میشه شتاب خودرو کم بشه نسبت به گذشته. اگه روغن موتور توی خودرومون کم باشه و ما نسبت به اون بی‌توجه باشیم چه اتفاقی توی خودرو رخ میده؟ اگه ما بی‌توجه باشیم نسبت به کمبود روغن، طبیعتا موتور خودرو در واقع آسیب میبینه، چون عمل روانکاری بین قطعات انجام نمیشه و استحکاک بیشتر میشه. در نتیجه این استحکاک دما به شدت بالا میره که باعث سوختن واشر میشه و پیستون ها دچار آسیب میشه. البته در طول زمان این اتفاق میفته و کم کم آسیب به موتور وارد میشه. در نهایت باعث خرابی کلی موتور میشه که هزینه زیادی رو به شما تحمیل میکنه. تنها کاری که ما میتونیم در رابطه با این موضوع انجام بدیم اینه که ما حالا توی دوره های 10-15 روزه سطح روغن رو از طریق گیج روغن موتور در واقع چک کنیم و متوجه بشیم که آیا این روغن نسبت به حالا چند روز قبل کم شده یا نه. اگه کم شد که خب مطمئنا گفتم 200-250 سی سی طبیعیه. اگه زیادتر از اون بشه ما میفهمیم که حالا یه جایی از موتور دچار ایراد و مشکله و باید نسبت به حالا رفع اون مشکل اقدام کنیم، بررسی کنیم که آیا نشتی داره یا حالا اون علائمی که گفتم. اینا رو با هم بررسی کنیم و ببینیم که ممکنه رینگ پیستون خراب شده باشه، ممکنه حالا واشر خراب شده باشه و قسمت های دیگه. حالا وقتی که ما ببینیم که سطح روغن موتور هی داره کم میشه نسبت به اون مقدار مجاز، باید هر دفعه اینو چک کنیم و اون میزان کم شدن رو دوباره جبران کنیم، دوباره روغن موتور بریزیم روش تا از آسیب‌های احتمالی در آینده جلوگیری کنیم، تا بتونیم اون مشکل رو پیدا کنیم و نسبت به رفع اون اقدام کنیم. یه نکته که هست اینه که ما وقتی میخوایم این روغن رو دوباره اضافه کنیم روش، باید از همون روغن استفاده کنیم که توی تعویض روغن از همون در واقع روغن توی موتور ریختیم، چون اگه بخوایم از یه روغن دیگه استفاده کنیم اینا با هم همخونی پیدا نمی‌کنن و بیشتر به موتور آسیب میزنیم. پس این نکته ها رو همیشه تو ذهنتون داشته باشید تا وقتی مشکل پیش میاد بتونید زودتر اقدام کنید. ممنون از اینکه تا این ویدیو رو تماشا کردید. اگه تا الان این ویدیو رو لایک نکردی همین الان این کار رو انجام بده و اگه اولین باری که داری این ویدیو رو میبینی کانال منو سابسکرایب کن. منتظر ویدیوهای بعد از کانال من باشید. فعلا تا بعد.